خسته نباشید. سلام، خوبی آقای؟ خوب هستین جمیله خانم؟ سلامت باشید. سیکنی آقای بیمارم. شکر. خبرهای خوبی دارم براتون. خوشبختانه خبرهایی که امروز میگم مطمئنم که حالتون خوب میکنه. خبری آقای بیمارم زودتر بگو. اسماعیل نیومد اینجا نه؟ نه سیسه؟ گفتم شاید اون زودتر بیاد این اخبار بهتون بده ولی خب مثل اینکه نیومده. نه اومد. من به خورده کارگر داشته میشه ساعت با شاور. رفتم باش همی غذا و این درست شدن سیشو. یه چند دقیقه پیش من میره استراحت. خب جمیله خانم، خوشبختانه ما دیروز رفتیم داخل روستا. یحیی هم اونجا بود. با اسماعیل رفتیم داخل اداره ثبت اسناد و مدارکی که یحیی خرید فروش کرده بود، املاکی که خرید فروش کرده بود رو ثبت کردن. خوشبختانه مشکلی پیش نیومد. واقعا یحیی درست میگفت. واقعا خوشحاله بیرم. نونم چی بگم. و خبر دیگه ای که هست زمین خانم اینه که با آقای نادری هماهنگ کردم. گفت نمیام اینجا ولی خب یه آدرسی فرستادن که بریم اونجا ببینیمش. زیاد هم دور نیست، پیاده بریم میرسیم بهشون. سیسه مشکلی داشت یا چه؟ در مورد همین موضوع، چون یحیی واقعا هر قدمی که برداشته تا الان درست بوده، گفتیم که در موردش مشورتی داشته باشیم، ببینیم که مابقی راه و چجوری بریم جلو که برای شما دردسری نباشه. باشه آقای بیمارم. واقعا ممنون. من این مسیر تکنی و رویه سرنوشت من هرچی بود ترک بود شیرین بود از اول مسیر تالا بامی جای خوشحالی دارم. یا بالاخره تغییر شده واقعا. نه کاری که میید انجام دام واقعا یه نقش خوبی بید. نقش ایفا چه زندگی موچ بالاخره یا تغییر کنه. ادامه مسیر با هم تکنیم. یا تغییر کرده بود، پوستانه تر کرده بود و نفت تامونه. هرچه تعداد مو بیشتر آبون شاید در صورت خان کمتر آبون. حالا ادامه مسیر میریم با همه واقعا یا دخواد کنه. حالا امیدوارم که دیگه مشکلی پیش نیاد و به خوبی ادامه زندگیتون رو در کنار هم سپری کنید. اینجوری برای آتنا هم بهتره. این نشون میده که تلاش‌های شما هم بیهوده نبود جمیله خانم. حالا امیدوارم یا ادامه مسیر دروغ نکنه. برای زمینی بسونه واقعا و نوجد مو روستا نیت چه واقعا ثابت کنه. حالا بازم خوشحالم موقع فیلم ممنونم چه خبر خوشم آوردی. خواهش میکنم. به کاراتون برسید که آماده بشین بعدش بریم پیش آقای نادری. کار خاصی خیلی انجام بود تا سیریال زن کنیم با هم. باش. بخیره دیوان اون بخیره بخیره خوشحالا بید. زمان زیادی هم دیگه اینجا باقی نمیبونید زمین خانم، چون واقعا اینجا مکانی برای زندگی شما نیست. نتیزه این سختی که چشیم بالاخره نتیزه داغت کرد. درست سختی زیادی بیرن برف بی بارون بی بای طولانی مسیر روستا چطور برای بی کار نبی مشکل پیل آقای وشیل همه چی. واقعا ممنون آقای فیلمبردارم. هم وارد در کنارم بی هم بینندی هم خود همه تو امیدوارم شده.
آقای فکر مردم مسیرش دیره؟ به نظرم که یه بار رفتیم اونجا جمیل خانم، جاییه که یه بار پسرموتون رو میخواستیم ببریم برای شاهدی، آورده بودیم اینجا، شما داخل ماشین بودین. او یه مکان قبلیه. تو باش با هم بریم. بفرمایید. آقای نادری آدرس همینجا رو فرستاده بودن، به نظرم که هنوز نرسیدن. حالا بریم زیر سایه درخت استراحت کنید جمیل خانم. حالا کم کم میرسن. یه نفر اومد جمیل خانم. اینا این طرف مزوتی همونی خودشونو از اون وردارن میان. بیا قناد هوا هم گرمه. گرمه مسیر هم طولانی. بیش یه نفسی کنم. سلامتی آقای نادری. چیزی گفتی بیا میرو ایده خیلی. خونی بیه 4 تا همین اوالی روستا یا اینا میدم دفتر. با عقلی تعریف میکنید جا هم پیدا کنید سیت بی. به آدرس دام دون بیایید که دیوار کو جاده به گلیه نبود. خب چی کنید خوبی؟ سلامتی. اسماعیل؟ نه اسماعیل امروز نامه. من خبرش داری؟ نه والا ما جاکل ما 6 سال کنسیم جریان یا یک زمینه رفرو چی شد؟ حالا بشه تاسیب توضیح بکش. خب
اسماعیل چی که؟ راست واقع من معذر اینو که یکی قضیه یا آقای نداری دن اولا خواستیم بیم راضی کنیم پرونده سند زمین و این رد بکنیم به دفترت برسدیم برگشتیم وقت اسماعیل هم آقای فیلمردارتون چی گفت و یه حیان بود ثبتشون چی یه حیان تصمیم شدی رو واقعا اول فقی نونو مثلا نونی مداری چه ثبت نونو نچرده می نونو چی اسماعیلش گفت نفهمه برده ثبت شو چی نه به نظر ما اگر این شرایط بود که واقعا زمین و نشه فروخت میمونم یا بالاخره سر عقلی میگم چه اگر هم که بخیر برگرده سر زندگی قبلی میگم چه به خاطر همون دوباره بهتره تا بخیر طوری آوارگی بکشی میگم چه تا بخوام بخواب خفت بکشی و رنج بکشی و در بکشی ارزش نداره به نظر ما اگر اینجوری بود بیا میگم چه بیا مثلا یه بار دیگه یه فرصتی بیا اما فرصتش دام بارا قبلا اصولش استفاده نشه ولی الان انگاری عوض آبیره نه دونم خاطر مو به خاطرات نفروستانه ترکینه الان هم واقعا من ثابت ها بیچن تلاش کرد زمینه چه چوب دل بشونی چند فرود شد باید نادری همون توشی گفتی امیدوار بود امسیالی بود انگاری خدا هم جواب تلاش چی شد و بازم مزید خوشحالم که بالاخره یحیی سر عقل خواه برگرده به زندگیش بالاخره این چند سال هم ارزش نداره با خیر خوشی هم زندگی کرد حالا آقای نادری مشکلی که هست چی نمیدونم بهش بگیم مشکل یا نه حالا واجبه که منم مطرحش کنم این که یحیی از دوستای جلالی میخواد بزنه بیرون که برای ما خودش اینو پیروزیه چون دیگه حمایت خانه نداره درست ولی به نظر شما واجب نیست که قبل از این که ما وارد روستا بشیم جمیل خانم وارد روستا بشن یه دیدایی داشته باشیم نه اشتباه نکنید اگر بخیر برگرد به روستا خوشون خان خوبر منتظره سی دستگیریش اهالی فامیل روستا هم همینطور بخیر برگردیم به روستا سیدینی هم با او اخلاق مادری و دایش که موزهشون دیم نه اصلا این کار غیر ممکنه اگر که بیام مثلا این جا که مثلا آدرس دام اوره جاده دور از کلبه بهتره سی صحبت کردن بنده هم به عنوان یه رعیت یا یه کشاورزی هم نگم چه که بگم این خانم چند مدت پیش ما کار کرد نگم چه که هونم شک نکنه یا که بگو بنده وکیلشم که بخواه بشناسه بیا مثلا درخواست یه چیزی کمکی نبید نگم چه بله دیگه بهتره حالا من یه زنگ آقای اسماعیل بزنم اون آقای اسماعیل چه که بعد یه نظریه برم جمیله خانم انجام بشه حالا به نظرتون بهتر نیست که داخل دفتر خودتون باشه در حضور خودتون چون روستایا نمیتونن که به یه مأمور دولتی چیزی بگن نه خود درست میگی ما هم که بخندیم دفتر بریم دفتر صحبت کنیم هم نیبود بالاخره یحیی قبلا یه عکس الملل بدی نشون داد ترسیم اهالی روستان زنگ بزنه برادری خواهری دایی امی بالاخره بیان دفتر یا آبروریزی درست کنه خدا رو خوش نیاد هم به خاطر ما بده هم به خاطر جمیله خانم این مکان بهتره هرچی دور از شهربون بهتره باش هر جور راحت من یه زنگ آقا اسماعیل بزنم من چی کرده واقعا من یه لحظه باید سلام آقا اسماعیل سلامتی من یه سری جمیله خانم میزنم حالش هم خوبه
اصلا راجب به جریانی که حتی برم من در یه سر دو شعبه بعد وقت یا خوب کاری چی کردی؟ درست خوب کاری کردی چی کردی؟ روزان که با کی معامله که ثبت و بی کاری کردی درست خوب کاری کردی دست در نکنه فقط یه کاری کن یه وقت ملاقاتی می‌بینیم با یحیی نه خود نبودم دفتر بینید یحیی هم خشخامش یاره که با آدمیه بخیره یه خطای سری زنه خام خودم در میون اگه خود بیه بهتر جمیلم بالاخره تا طرف جمیله با یحیی صحبت کنی بکشی بیبریش بیا ما همین ای بره جاده ای بره باغ باقی که اوور کلبه درست کی الان روستایی نه امروز کی نیبو مثلا بریزی یه وقتی که وقت آزاد داشته بود سرکارم خب ما روستایی هم دنبال کارو خودی و امروز که رده درست بالاخره جمیله خانم سیم تعریف که نه بالاخره خیم یه فرصتی بیمه یحیی تا من چجوره چند عرض داد آیا واقعا برگشت درست که خوش اصلاح کردیم به خاطر همین با یه جلسه بینیم جایی کسی نفهمیم قربونت هم عزیزم باشه حتما باش تماس بگیر شرایط مهیا بی مده با تماسی بگیر باشه قربونت عزیز دیگه قربونت خدا سلامه جمیله خانه با اسماعیل هم تماس گیریم شرایط ها گفتیم که چی اتفاقی بیرد اما انشالله یه جلسه بینیم صحبت کردن لیکن امروز میبودیم میشه هوا هم غروبه بالاخره بریم یه روزی حالا یا فردا همه یه جلسه داشتیم با یحیی تا من عکس عمل یحیی ممنونم همتونم افتاق دوشته و اسماعیل هم دونی آقای نداری چه ماشیلی پیش مسیح؟ نه حالا ده چه ماشیلی یه اتفاق بدی افتاسیش چه اتفاق نه اسماعیل یه روز من روستاش میقبره شو آبینی خبره مخوستم من میگی چند نفر کلپشونه بحثن سرشون مشخص نبید یه اتفاقی رفتن سرش خیلی زیر نشدی درسلش کدام بخیه خردن بیسی چمه با من نگو چیزی نه اونم حالا اگر دیدیش یا یادت خوش نشون دیده هم اگر اومد این تکتون به اومه هم ممکن اومد شک برانگیزه از کل معلوم که یحیی و جوش و یا همون پسر دیالش نبون از کل معلوم که افراد خان نبون بخوان تنه پیدا کنه شاید هم که یحیی شاید به کسی گویه بود که زمین ملکش فروخت تازه‌ای که من در جریانم آقای نادری یحیی و اسماعیل به کسی اصلا نگفتن حتی به خواهرشون هم نگفتن غیر ممکنه حالا پسندانه چی بلانسه شد بعد آخر روزهای خشو بود هرچه بخواست این کار انجام بدم نزدیک روزهای مو انجام میدم تا به اسماعیل بگویی به ما بگویی اقلا هم برای تحقیق کنه برای اکیدی چون اصلا این قضیه یحیی هم بودار بود ایجاد بیدار با او ورزمین ملکی فروشه ایور یا دستیسه دیگه کنه غیر ممکنه که دستیسه دیگه سرش نده نه اونم الان اسماعیل هم خان گفته خان از جریان مثلا با خیلی مواظب بود اصلا این همینش گیر چین یه بار خیلی مواظب بود جمیله
حالا خطندونی اسماعیل تنام این مسیر هم کمش میکنه هم دلو میخواید اتفاقی سیش بیفته هم روستا خشوره هم اون خان دستور رشیده همه طوره اصلا استراحت ناره همه طوره به زندگی تا الان رسیده شاید غیر ممکنه شاید اصلا جریان یحیی و اسماعیل ببرده با یا بگن آقای یحیی اسماعیل بادا که ملکیشه نگو بیشی فاطی مردای دیگه نه شنون تو با اسماعیل صحبت کنیم و تحقیق کنیم اصلا این افراد کی بیان به دنبال چه میسه الان ولی نفهمش حالا من یه مثلی قضیه کیه کرده حالا بیا تا برسونیم من یه وقت بیا نه آقای نادری ممنون و مخمیرم نه آقا بیا تا برسونیم دست در نکنه این مسیران سیمومه هم نم دفتر مشکلی سید پیش نیام میخوام به این طرفی را خب سلامتی الان که دنی با اصرارم و خیلی مواظب خود با اسماعیل هم صحبت بکن بگو دنبال قضیه نبگی من کی بیش به حمله ورد کنی اون چه؟ خیلی حواسط دارن خیلی مواظب خود حالا سی دیدار مو یا هم آقای پیرمردار دم روستا اول من اوضاع آرومه دوری برای اسرائیل که بکشه خوبه به اسماعیل دیگو چه باید حرف بزنیم میگه چه چطوری قبلش ببینیمش منم قابلش جنسد چطوری درست من آقای لردانم برای اسرائیل که من روستا بکشه بهتره میگم میشه اصلا امن امانه میدونیم که بحثی میشه الان روزی که قرار نیم اومیم عدسیه فردا یا پس فردا تو زیاد خود نشون نه دیگم که یه جایی بیشی که قلن یا نبینه تمام که رسیم اما اسماعیل این بر اورش بپایه آیا کسی باهاش اومه کسی باهاش نمیاد دیدم چه اینطور بهتره باشه آقای پیرمردارم ردی که میرم روستا خوب کنم هرچند در مهمی رو دیم یا خاصه مشکلی ایجاد کنه اول سرچی کنیم ببینیم چطوری رفتار چطوری هر نبیان که باشه حرف زنامو نمیگید خب باشه خدا خدمتتون قربون آقا آقای خدا داشته بود ممنون دست در نکنید باشه خدا مشکلی پیش اومد زمین خانم؟ وقتی مردم استرس گرفتم بگم نکنه یا نقشی داشته بود بخواه آتنا نمیم بسونه اصلا شاید مسیش مهم نبود از این طریق به درو بودم زینه و بچه میخوام بیارم تخون زندگی کنیم بعدش من گل بزنه آتنا نمیم بسونه جمیل خانم شما اصلا نگران نباشید من و اسماعیل همواره در کنار شما هستیم اگر این اتفاق افتاد شما زندانی یحیی هم شدید هر طور شده ما شما رو نجات میدیم دخترتون هم نجات میدیم بابت این اصلا نیازی نیست فکر کنیم میدونم نگرانید ولی خب دیگه این فرصت رو باید بهشون بدیم اگه دیگه یحیی خراب کرد یه مقصر خودش اون موقع دیگه پرونده رو هم به نفع شما هر جور چه شده اتمامش میکنیم میره من میرم داخل روستا شما هم برگردی داخل کلبه باشه خواهی فیلم مردار همه حاضر خود خداحافظ این مسیر به تو احتیاج دارم خداحافظ سلامت آقای فیلم خداحافظ خدا